سفر در زمان به آینده. زمان مانند یک رودخانه در جریان است و به نظر می رسد هر کدام از ما توسط این جریان حمل می شویم. زمان یک شباهت دیگر هم با رودخانه دارد. آن شباهت این است که در جاهای مختلف سرعت‌های متفاوت دارد و این کلید سفر به آینده است. این ایده توسط آلبرت انیشتین کشف شد. او فهمید جاهایی باید باشد که زمان در آنها کند شود و همینطور جاهایی که زمان سریعتر شود. او درست می گفت. دلیل اثباتش هم درست بالای سر ماست، بالا در فضا. تبیین جهان قسمت 49 پایگاه و مبنای علمی فلسفه. نتیجه گیری های فلسفی نباید با علوم قطعی و موثق در تضاد باشند. تفاوت فلسفه متکی به علم با فلسفه علمی به معنای مشهور. نتیجه گیری های فلسفی در هر دوره تاریخی دارای ارزش نسبی هستند، نه مطلق. پایگاه و مبنای علمی فلسفه. تا حدودی که حداقلی که برامون لازم بود از معنای منطق، نقشش و اهمیتش و همون ملاکی که به دست دادیم فعلا صحبت کردیم. بحثمون رو ادامه بدیم روی اون شرط دوم. یکیش منطق بود، یکی هم پایگاه علمی فلسفه بود دیگه. پس بحثمون رو ادامه بدیم تحت عنوان پایگاه و مبنای علمی فلسفه. باز هم اینجا بایستی تذکر بدم، چون ما میخوایم دست به تبیین بزنیم یا با تبیین‌های مختلف، یکی میگه خدا هست، یکی میگه نیست، یکی ماتریالیستی تبیین میکنه، مثلا یکی توحیدی و الی آخر، میخوایم وارد ارزیابی این تبیین‌ها بشیم، ناگزیر از اول بایستی جاده حرکتمون رو هموار بکنیم، صاف بکنیم و تصحیح بکنیم. برای اینه که هی این شرط ها رو روش تاکید میکنیم، چیزهایی رو که روی هم میریزیم و جمع میزنیم میخوایم نتیجه فلسفی ازش بگیریم. اولا نحوه روی هم ریختنمون بایستی منطقی باشه، کما اینکه خواهیم دید در اولین بحث بعدیمون کسانی که معتقدن که همه این چیزا تصادفی اومده تو این 10 میلیارد سال. اونجا میخوایم بهشون بگیم که این جمع‌بندی منطقی نیست. حالا عنصر دیگه، چیزهایی رو که روی هم میریزیم این چیزها بایستی علمی باشن، یعنی مهر تأیید علم پاشون خورده باشه. برای اینکه حالا باز خواهیم دید با بسیاری از مسائل برخورد خواهیم کرد و بسیاری از نتیجه گیری ها، خیلی از نتیجه گیری هایی که قبلا هم تو اون مبحث عقلانیگری دیدیم، از اونجا می رسیدن که خب پس خدا هست. این نحوه درست نیست، این نحوه استدلال. بنابراین ما با تأکید روی پایگاه و مبنای علمی فلسفه این رو میخوایم بگیم: فلسفه مورد قبول بایستی روی دوش علم سوار باشه یا لااقل با علم متناقض نباشه. برای هممون هم روشنه که وقتی صحبت از علم میکنیم دیگه اون چیزهای قطعا علمی و موثقه، نه چیزی به نام علم ولی فی الواقع کاذب. قبلا هم دیدیم که فلسفه نه تنها روی دوش علم سواره، بلکه ضمناً راهگشای خود علم هم هست، راهبر اون هم هست.
تنها چنین فلسفه‌ای دیگه فلسفه بافی و کلیگویی های بی‌مغز به معنی فلسفه بافی که توی مکالمات روزمره به کار میبریم نخواهد بود. و الا با قطع کردن پیوندمون از واقعیت ها، از دنیای واقعی که درش به سر میبریم، میفتیم توی یک عوالم ذهنی، عوالمی که غور و سیر در اونها دردی رو دوا نمی‌کنه. حال این که فرض ما بر اینه که دنبال چراغ اومدیم شمع ببریم، اخگر ببریم، روشنایی ببریم، پس فرصت نداریم که وقتمون رو در چنان عوالمی هدر بکنیم. پس بنابراین فلسفه مورد نظر و مورد بحث ما متکیست به شناخت‌های علمی و عینی، واقعیت‌هایی که دور و برمون هست و بر اساس اونها تصویر کلی جهان رو مثل اون مثال فیل که صحبتشو می‌کردیم بایستی ارائه بدیم. این تأکیدات دقیقاً به این خاطره که در تاریخ فلسفه وقتی برمیگردیم و نگاه میکنیم، خیلی از وقتها چیزهایی که بهش استناد شده، اون مدرک و شاهدی که آوردن و بعد از اون نتیجه گرفتن، حالا هر نتیجه‌ای کار نداریم، اون مدرک و شاهد خودش چیز موثق و علمی و یقینی نبود و بنابراین گمراه کننده بود. زمانی رو به خصوص منظورم هست که فلسفه اینقدر کلی بود که همه علوم دیگر هم در بر می گرفت، ولی بعداً خلاصه با پیشرفت علوم هر کدوم از اینها به جای خودشون نشستند. فلسفه مقام و قلمرو واقعی خودش رو پیدا کرد و علوم هم هر کدومشون همینطور. حدود 2500 سال پیش فیلسوفان در پی فهم راز خلق پدیده ها رو به طبیعت آورده در پی به دست آوردن جوهری بودند که تمامی پدیده ها از آن به وجود آمده باشد. یوستین گاردر میگوید فیلسوفان در شگفت بودند چگونه ماهی زنده میتواند از آب پیدا شود، چگونه درختان تنومند و گلهای رنگارنگ میتوانند از خاک بیجان برویند، تا چه رسد به کودکی که از مادر متولد می شود. فیلسوفان به چشم خود می دیدند طبیعت پیوسته در حال دگرگونی است، اما این دگرگونی چگونه روی می دهد؟ چگونه جوهری می تواند به موجود زنده دگرگون گردد؟ فیلسوفان آن دوران هر کدام بر اساس دانش خود عنصری خاص را جوهر جهان می دانستند. برای نمونه تالس آب را به عنوان سرمنشأ و جوهر تمامی جهان معرفی می کرد. تالس اهل میلتوس از مستعمرات یونان در آسیای صغیر بود. او در سده 6 پیش از میلاد میزیست. تالس گمان میکرد منشأ همه پدیده ها آب است. مقصود او از این حرف چه بود؟ درست معلوم نیست. شاید بر این باور بود که زندگی یکسره از آب پدید می آید و وقتی حیات به پایان رسید بار دیگر همه چیز به آب تبدیل می گردد. او در سفرهایی که به مصر داشت شاید دیده بود وقتی سیلاب‌های رود نیل از اراضی دلتای رود پس می رود گیاهان آغاز به رویدن می کنند و باز شاید دیده بود در جاهایی که تازه باران باریده کرم و قورباغه پدیدار می گردد. شاید تالس به یخ زدن آب یا تبدیل آب به بخار و تبدیل دوباره آن به آب هم اندیشیده بود. نمونه دیگر فیلسوف آناکسیمندس بود. او جوهر و سرچشمه تمامی پدیده ها را هوا یا بخار می دانست. او که در سالهای 570 تا 526 پیش از میلاد میزیست با نظریه تالس در باره اینکه آب جوهر جهان است آشنا بود،
اما این نظریه را به چالش می‌کشید. چگونه؟ آناکسیمنس می گفت خود آب از کجا آمده؟ به نظر آناکسیمنس آب هوای متراکم است، چرا که می بینیم وقتی باران می بارد آب از هوا می تراود. پس او گمان برد اگر آب را بیشتر بفشاریم تبدیل به خاک می گردد. شاید دیده بود چگونه از یخهای آب شده شن و ماسه بیرون می آید. همچنین آناکسیمنس تصور می کرد آتش هوای رقیق است. بنابراین آناکسیمنس نتیجه گرفت هوا منشأ آب و خاک و آتش است. البته باروری خاک از راه آب چندان غریب نیست. شاید آناکسیمنس گمان می کرد زندگی از زمین و هوا و آتش پدید می آید، ولی سرچشمه همه پدیده ها هوا یا بخار است. این گونه فیلسوفان دوران باستان از آنجا که دانش سطح بشر بسیار پایین بود، دیدگاه فلسفی خود را بر روی پایه‌های سست و غیر حقیقی قرار می‌دادند و از آن نتایج فلسفی می‌گرفتند، نتایجی که یک گام بعد با پیشرفت دانش انسان به سادگی فرو می‌ریخت. نتیجه گیری های فلسفی نباید با علوم قطعی و موثق در تضاد باشد. پس بنابراین ما تأکیدمون روی نقش بنیادی علم هست برای فلسفه. خب ازش این مطلب در میاد که نتیجه گیری های فلسفی نمی بایستی با علوم قطعی و موثق در تضاد باشه. اگر ما نتیجه گرفتیم که با علم‌های 100% اثبات شده یقینی متضاد بود، این نتیجه درست نیست. چرا؟ برای اینکه اگر اون فلسفه مبنا و پایه علمی داره، روی دوش علم سوار هست، لاجرم مطالبی رو که مطرح میکنه نبایستی متناقض باشه با اون داده های علمی. در همون مثال معمولیمون فرض بکنید مثال تیراندازی و شلیک، وقتی داریم ریشابی میکنیم اگر مشخص باشه مثلا داریم یک شهادت رو ریشابی میکنیم، اگر معلوم باشه کسی که شهید شده آثار شلیک، آثار فرض بکنید رژیم شاه، آثار اعدام روی بدنش هست، حالا اگر کسی بیاد بگه که نخیر ایشون به مرگ طبیعی مردند، برای ما قابل قبول نیست. برای اینکه این نتیجه گیری با این مدرک عینی، با این شاهد در تناقضه. خب به همین روال اگر من بیام فلسفه‌ای رو ارائه بکنم که روی دوش تئوری سوار از این قبیل که مثلا زمین مرکز کائنات، ما که میدونیم اینطور نیست، فرض کنیم اثبات شده که نه اینطوری نیست، مرکز کائنات زمین نیست، پس اون نتیجه گیری که مستقیما از این خودمرکزی در آمده قابل قبول نیست و طبیعتاً کسی این حرف رو قبول نخواهد کرد. پس این هم دومین شرطی که برای صحت نتیجه گیری های فلسفیمون قرار دادیم و در ادامه بحث همون خواهیم دید که کجا به ما کمک میکنه چیزی رو رد بکنیم و کجا کمک میکنه که چیزی رو قبول بکنیم. اما از بحث امروزمون چند نکته دیگه هم باقی است که حالا بهش اشاره میکنم.
تفاوت فلسفه متکی به علم با فلسفه علمی به معنای مشهور. تفاوت فلسفه متکی به علم با فلسفه علمی به معنای مشهور. میدونیم که معمولاً از دو تا کلمه فلسفه علمی که توی نوشتجات پشت سر هم میاد و توی گیومه معمولاً فلسفه مارکسیسم تداعی میشه. بنابراین اینجا لازم است که تذکر زیر رو بدیم. اگه فلسفه دقیقاً متکی به علم باشه، خب میشه گفت که مورد تایید علم هم هست. کما اینکه وقتی حتی فلسفه کار مأمور راهنمایی رو بررسی میکنیم، وقتی شواهدی که میبینیم مؤید اون فلسفه است، خیلی خوب، پس تجربه و عمل مؤیدش است. اینجا شاید ما بتونیم برای تمیز این فلسفه مورد تایید علم از خیال بافی ها، از فلسفه بافی به معنای رایج، از ذهنیگری، با مسامحه بگیم که این فلسفه علمیه، بگیم فلسفه علمی. اما به فرض اینکه این نامگذاریمون درست هم باشه، نبایستی این رو با فلسفه علمی توی گیومه به معنای مشهور که مارکسیست ها از اون ماتریالیسم دیالکتیک رو تداعی میکنند اشتباه بگیریم. قبلا هم در یه جای بحث اشاره کردیم که ما دقیقاً پرهیز داریم از اینکه علم با فلسفه قاطی بشه و مرزهاشون فرو بریزه. اگر یادتون باشه موقعی که یکی از تعریف فلسفه رو صحبتشو میکردیم که فلسفه رو به عنوان علم عامترین قوانین هستی تعریف میکرد، اشاره کردیم که اینجا از کلمه علم معنای اخص که صحبتشو کردیم تحت عنوان علم چیست، نباید یکی گرفت، اون علمی که معیارش تجربه بود. حالا منظور از این توضیحاتی هم که الان مشغولش هستیم اینه که مبادا واژه فلسفه علمی داخل گیومه به معنای مشهور ماتریال دیالکتیکیش یکی گرفته بشه با فلسفه مورد تایید علم که صحبتش رو کردیم. اگر این طور باشه، پیش گویا ما این مطلب رو به رسمیت شناختیم که علم حکم کرده ماتریالیسم رو، علم حکم کرده که وجود مساوی ماده، علم حکم کرده که تکامل بی هدف و غرضه، علم حکم کرده که مقصودی، منظوری و خدایی در کار نیست. و همینجاست که گفتم اگر مرزها قاطی بشند این اشتباه یا این شبهه پیش میاد. خب اینجا با یک تناقض مواجه میشیم اگر این اشتباه رو بکنیم. در حالی که تاریخ مارکسیسم خودش مملو از مبارزه با پوزیتیویست ها هست که به فلسفه قائل نبودند و علم رو کافی میدونستند، و واقعا مبارزاتی که در تاریخ مارکسیسم با پوزیتیویسم وجود داره مبارزاتی است انقلابی، ولی در این نحوه تلقی از فلسفه علمی باز هم توی گیومه باز همون تمایل به درهم ریختن مرزهای علم و فلسفه
تمایل به نزدیک کردن و یکی کردن علم و فلسفه که گویا علم حکم کرده ماتریالیسم رو دیده میشه، در حالی که انتظار اینه که وقتی پوزیتیویسم رو قاطعانه میکوبیم خودمون نزدیک نشیم و کلماتی رو و ترکیباتی رو به کار نبریم که باز اون مرزهایی رو که میخواست پوزیتیویسم در هم بریزه و بکوبه احیا شدنش تلقی بشه. پس این یک نکته، یعنی تفاوت فلسفه مورد تایید علم با فلسفه علمی به معنای مشهور ماتریال دیالکتیکیش. نتیجه گیری های فلسفی در هر دوره تاریخی دارای ارزش نسبی هستند، نه مطلق. نکته بعد، نتیجه گیری های فلسفی در هر دوره تاریخی دارای ارزش نسبی هستند و نه مطلق. معنی نسبی و مطلق که روشنه. یک چیز مطلقاً درست یعنی در همه زمانها و مکانها صادق، یعنی جدای از ویژگی ها و کاراکتر زمانی و مکانی همیشه صادق. چیز نسبی یعنی به نسبت زمان و مکان یا محدود در زمان و مکان. خب میخوایم بگیم نتیجه گیری های فلسفی بشری ارزششون ارزش مطلق نیست که حالا توضیح میده. اگه یادتون باشه در بحث منطق هم حالا اشاره کردیم که نبایستی فکر کرد که دیگه شیوه روی هم سوار کردن مطالب رو تمام و کمال شناختیم و هیچ راز و رمزی دیگه این جهان پیچیده نداره که ذهن ما قاصر باشه از رسیدن بهش. اینطور نیست. توان و صلاحیت و حدود و درجه پیچیدگی ذهن ما محدوده، چیز نامحدودی نیست. خب به همین دلیل یا به همین قیاس از این مطلب که فلسفه رو دوش علم سوار می شد، نسبیت نتیجه گیری های فلسفه بشری به اثبات می رسه. مگه الان ما نگفتیم که اون تبیینات و اون نتیجه گیری هایی رو قبول داریم که پشتشون به علم گرم باشه؟ خیلی خوب. علم هم که دائما در حال توسعه است، در حال تکامل. خب پس تصویری که بر اساس علوم زمان ما میتونیم از جهان ارائه بدیم، اگر بهمون بگن رسم بکن، اون تصویر در هر دوره تاریخی تصویری است نسبی، یعنی دقیقاً عین خود جهان نیست، بهش نزدیک میشه، کاملا درسته، به میزانی که با اون وفق داره، تطابق داره با خود اون مدلی که داریم رسمش میکنیم. یعنی خود جهان معتبر مطلق هم هست دیگه، این درست، دیگه این تغییر نمیکنه. اما آیا در مجموع همه تصویری که ما رسم میکنیم عین اون هست؟ یعنی آیا بی نهایت رمز و راز جهان بر ما گشوده شده؟ نه. اگه اینطور بود پس علم دیگه تکامل پیدا نمی‌کرد. خب اینو میخوام بگم که تصاویر فلسفی که بشر خودش با علم اکتسابی خودش
در هر زمان ارائه میده مختصات و ویژگی همون زمان رو، همون دوران رو داره. خلاصه آمیخته است به نظرگاه‌های زمانی و طبقاتی همون دوران. انسان متفکر، کنجکاو و تشنه برای درک جهان، انسانی که در پی نمودهایی است که بر پایه آن راز بنیادین و علت وجودی هستی را درک کند. اما گستره جستجوی ذهن انسان همواره در پهنای زمین دانش بشری میتواند حرکت کند، نه بیشتر. از این رو در هر بره از زمان دانش آن عصر بر روی برداشت‌های انسان از جهان سایه انداخته است. پروفسور اوپارین در این باره میگوید: افکار و نظریه ها در هر عصر گرایش دارند که بر اساس تکنولوژی ابزار تولید آن زمان و علم همان عصر بیان شوند. در دوران باستان، هنگامی که دانش بشری در چارچوب تنگ و غیر حقیقی تخیلات انسان محدود بود، انسان در پی این بود که موقعیت زمین را بیابد. از این رو در آن دوران که چهارپایان، به ویژه گاو، اصلی ترین سرمایه زندگی انسان بودند، انسان این اصلی ترین سرمایه‌اش را پایه وجودی جهان می‌پنداشت، تا آنجا که گمان می‌کرد زمین بر روی شاخ یک گاو قرار دارد. هنگامی که چرخش دانش انسان کمی بر جاده پیشرفت چرخید، دانشمندان و فیلسوفان برای موقع زمین تئوری جدیدی ارائه کردند. کلاویدوس بطلمیوس، فیلسوف سده اول و دوم میلادی، نظریه زمین مرکزی را ارائه و کیهان را بر پایه آن تعریف کرد. در این نظریه زمین کانون جهان است و خورشید و دیگر سیاره ها به دور زمین می‌گردند. صدها بعد، هنگامی که پیتر هنلاین، ساعت سازی از شهر نورنبرگ آلمان، به گمان برخی تاریخدانان توانست نخستین ساعت مکانیکی کوچک را بسازد، افکار فلسفی نیز در جاده‌ای جدید به حرکت درآمدند. بدینسان نخستین ساعت‌ها که سازوکار آنها به وسیله حرکت دقیق و محاسبه شده چرخ‌دنده‌ها و فنرهای مختلف بود، بستری شد برای نتیجه گیری‌های فلسفی دوران. فیلسوفان عصر ساعت بر پایه دانش زمان که اوج آن اختراع ساعت بود، گردش، حرکت و هماهنگی‌های جهان را مانند گردش، حرکت و هماهنگی چرخ‌دنده‌های ساعت انگاشتند. بدین ترتیب آنها جهان را مانند ساعت بزرگی معرفی کردند که پایه حرکت و تغییر آن علم مکانیک بود. در عصر ساعت، بلافاصله بعد از قرون وسطی و رنسانس، قرون 16 و 17 به بعد، خب تصویر جهان یک تصویر ساعتی بود و یا جهان رو به مثابه یک ماشین عظیم، تصویر مکانیکی بود، تلقی می‌کردند. برای همیشه کوک شده و حالا داره کار می‌کنه. در زمانی که فقط یک شکل از حرکت مکانیکی تغییر فاصله دادن شناخته شده بود، تصویر جهان تصویر مکانیکی بود، همون تصویر ماشین. بر اساس همین تصویر ماشینی از جهان بود که به عنوان مثال یک فیلسوف انگلیسی به نام توماس هابز که در اواخر قرن 16 و بعد قرن 17 زندگی میکرد، مثلا اینطور مینوشت: اگر زندگی را صرفاً حرکت اندامها انگاریم، ببینیم فقط یک نوع حرکت شناخته شده است، به حرکات صرفاً مکانیکی
برخورد میشه. جاهای دیگه ببینین چه تعمیم هایی و چه نتیجه گیری هایی ازش در میاد. اگر زندگی را صرفاً حرکت اندام ها انگاریم، آنگاه چرا نگوییم که همه دستگاه های خودکار حیاتی مصنوعی دارند؟ زیرا قلب چیست جز فنری و اعصاب جز سیمهایی و مفاصل جز چرخهایی که همگی سراسر بدن را به حرکت بیاندازند. تصویر مکانیکی از ساعت یا از ماشین منعکس شده روی ارگانیسم انسانی، سیم و فنر و تلمبه و الی آخر، و بعد همین منعکس میشه روی کل جهان. خب میگه پاش علمی هم هست. همین تفکر بازم ادامه پیدا میکنه در همین سالهای معاصر ما. وینر، نویسنده کتاب سیبرنتیک یا نظارت و ارتباط در حیوان و ماشین، خودش میگه که قرن 17 و 18 عصر ساعت بود، پایان قرن 18 و تمام قرن 19 عصر ماشین بخار بود. زمان معاصر عصر سیبرنتیک و یا ارتباط و نظارت هست. خب در دوره ما به سادگی مغزهای پیچیده الکترونیک، اونایی که عملیات بسیار محیرالعقولی هم انجام میدن یا محاسبات بسیار محیرالعقول، میتونند مشتبه بشن، ساده سازانه میتونند منعکس بشن و بر این اساس تصویری از جهان ارائه بدن، فلسفه‌ای بر این اساس. منظور اینه که میخوایم بگیم ابزار تولید زمان، تکنولوژی زمان و علم زمان نمیبایست ما رو در خودش محاط بکنه. اگر این کار بشه، یعنی اگر فکر کنیم علم رسید به همین جا و بس و تمامه و حرف نهاییش رو زده، چه بسا یک جانبه حرف زده باشه، معنیش اینه که در چارچوب منطق همین ایام، همین دوران محدود خواهیم شد و جهان رو بر اساس تراز همین دوران پی خواهیم افکند. منظورم اون تصویر جهان. خب بر همین اساس، یعنی در دوران خودش هر کس بود که مثلا به عنوان مثال مارکس گفت که وجود اجتماعی تماما وجدان اجتماعی رو تعیین میکنه. یعنی چی؟ یعنی هر نوع ایدئولوژی و فعالیت فکری، فرهنگی و معنوی تماما ناشی میشه از موقعیت و وضعیت اقتصادی. خب این یک دید ماتریالیستی است که بر اساس این دید همه ابعاد و وجوه هستی و طبعا انسان و تاریخ ماده گرایانه باش برخورد میشه. اگر در همین قالب بخوایم دقیقاً وفادار بمونیم و سر موی ازش تجاوز نکنیم، وقتی میرسیم به تحولات اجتماعی، عنصر مادی، عنصر اقتصادی و عنصر تکنولوژیک طبیعتاً تقدم علت و معلولی پیدا خواهد کرد نسبت به عنصر ایدئولوژیک. و بر همین اساس بود که در بعضی از انقلابات صرفاً رشد قوای مولده رو، رشد مادی تولید رو، رشد ابزار تولید رو در نظر گرفتند. اما بعداً دیدیم مثلا انقلاب چین این شیوه رو نقد کرد. کار حتی به اونجا رسید که در انقلاب فرهنگی ماستون گفت که رابطه ماده و ایده یک جانبه نیست، متقابله. یعنی گمان نکنین که رابطه دقیقاً رابطه علت و معلولیه. همه ابعاد زندگی معنوی، فرهنگی و ایدئولوژیکی انسان تابع رشد قوای مولده است. منظور من اصلا این نیست که هیچ ارتباط ندارن ها، ارتباطشون سر جاش، تابعیت مطلقش رو داریم صحبت میکنیم.
حتی این مطلب اثبات شد که وقتی عنصر ایدئولوژیک و عنصر معنوی رو پاسیو نبینیم، یعنی صرفاً معلول اون و تابع مطلق اون نبینیم، این خودش میاد راه رشد تولید رو هم باز میکنه، راهی رو که قبلا تا حدودی بند اومده بود. خب اگر این مطلب هم کمی پیچیده است بهش کاری نداریم. یک چیز رو، اون برای ما مهمه فعلا تو این بحث، اونو میخوایم نتیجه بگیریم که نتیجه گیری های فلسفی بشر در هر دورانی که زندگی میکنه در قالب علم خود همون دوران، در قالب ابزار تولید همون دوران بالاخره محدوده. بالاخره آثاری از زمانه و محدودیت‌هاش، آثاری از طبقه‌ای که درش زندگی میکنه، شرایطی که درش زندگی میکنه روش هست. خیلی خوب، ممکنه بگین این که بد نیست. بله، تا جایی که این آثار، این علم زمان با واقعیت جهان، با فطرت جهان، با سرشت آفرینش و با تکامل تطبیق داره، خب بحثی درش نیست. نگرانی در اون نقاطی است که این تطبیق نیست. و الا میدونیم که ما میگیم علم در حال تکامله، شناخت‌های علمی نسبی هستن. معنی این نسبیت این نیست که وقتی میگیم آبم در 100 درجه میجوشه فردا ممکنه عوض بشه، نه، این دیگه مطلقه. ما کل روند علم رو صحبتش رو میکنیم. خب پس گفتیم نگرانی از اون جاهایی است که با واقعیت جهان خارجی تطبیق نداره، ولی خب به عنوان فلسفه هم عرضه شده. بذاریم بازم مثال بزنم. چون تمام اینها متکی بر تجاربی است که تو تاریخ علم و فلسفه هست. تا چندین سال بسیاری از فیلسوفان ماتریالیست و دیالکتیسیان با نظریه نسبیت اینشتین مخالف بودند. فقط در این حد اشاره میکنم که گویی، عمدن میگم که گویی که قضاوت قطعی نکرده باشه، یا به قول بعضی از نسبیت اینشتین میشد این نتیجه فلسفی رو گرفت که جهان محدوده، جهان مادی لایتناهی نیست. به همین دلیل باهاش مخالف بود. فیلسوفانی که هستی را سراسر ماده در حال حرکت میپندارند، زمان و مکان را ظرف ماده دانسته و آنها را مطلق میدانند، یعنی همیشگی، ازلی و ابدی. بدین ترتیب آنها محدودیتی برای جهان مادی قائل نبوده، آن را نیز همیشگی، ازلی و ابدی میپندارند. اما هنگامی که آلبرت انیشتین با ارائه نگره نسبیت نشان داد که ماده ظرف زمان و مکان است، باور به همیشگی بودن جهان مادی ضربه ای دریافت کرد. بدین سان انیشتین در نگره نسبیت نشان داد که زمان مطلق نیست، تا جایی که از نظر تئوریک انسان میتواند با تغییر سرعت بالا یا قرار گرفتن کنار پدیده‌ای با جرم زیاد زمان را در نوردیده رو به آینده سفر کند. این نگره بعدها با پیشرفت فناوری نمودهای مادی نیز پیدا کرد. پروفسور استیفن هاکینز
در این باره نمونه‌هایی ارائه می‌دهد. سفر در زمان به آینده. زمان مانند یک رودخانه در جریان است و به نظر می رسد هر کدام از ما توسط این جریان حمل می شویم. زمان یک شباهت دیگر هم با رودخانه دارد. آن شباهت این است که در جاهای مختلف سرعت‌های متفاوت دارد و این کلید سفر به آینده است. این ایده توسط آلبرت انیشتین کشف شد. او فهمید جاهایی باید باشد که زمان در آنها کند شود و همینطور جاهایی که زمان سریعتر شود. او درست می گفت. دلیل اثباتش هم درست بالای سر ماست. بالا در فضا. این سیستم موقعیت یابی جهانی یا GPS است. شبکه‌ای از ماهواره‌ها که دور زمین در حال چرخش هستند. این ماهواره‌ها سیستم موقعیت یابی را امکان پذیر می‌کنند. آنها همچنین نشان می‌دهند که زمان در مدار آنها سریعتر از روی سطح زمین می‌گذرد. در هر کدام از ماهواره‌ها یک ساعت بسیار دقیق است. اما با وجود اینکه این ساعت‌ها بسیار دقیق کار می‌کنند، هر روز 3 میلیاردم از یک ثانیه جلوتر می‌روند. البته سیستم باید این اختلاف را تصحیح کند. اگر نه، این اختلاف ناچیز تمامی سیستم و به ویژه تمامی دستگاه‌های GPS روی زمین را تحت تأثیر قرار خواهد داد و هر روز حدود 9.65 کیلومتر دستگاه‌ها خطا خواهند داشت. به وجود آمدن این مشکل هیچ ربطی به اشکال فنی در ساعت ماهواره‌ها ندارد. علت این است که آنها سریعتر از ساعت‌های روی زمین کار می‌کنند. چرا که زمان در مدار ماهواره‌ها سریعتر از زمان بر روی سطح زمین طی می‌شود و علت این پدیده غیرعادی جرم زمین است. انیشتین متوجه شده بود که کشیده شدن اجسام در زمان باعث کند شدن آن خواهد شد. همانند کند شدن حرکت آب رودخانه در برخی از نقاط. هرچه همان جسم سنگین‌تر باشد، زمان کشیده تر خواهد شد. پس زمان در آن کندتر می شود. یک قطار تخیلی را در نظر بگیریم. مسیری گرداگرد زمین قرار دارد. در تصورمان سرعت این قطار را تا حد ممکن به سرعت نور نزدیک می کنیم. یعنی قطار فرضی ما بتواند در هر ثانیه 7 بار گرداگرد زمین را بپیماید. قطار ما نمیتواند به سرعت نور برسد، چرا که قوانین فیزیک جلوی رسیدن به سرعت نور را میگیرند. اما وقتی سرعت قطار فرضی ما به کمی کمتر از سرعت نور برسد، پدیده‌ای شگفت رخ خواهد داد. زمان در درون قطار نسبت به سایر مکانهای جهان کندتر خواهد شد. در چنین حالتی وقتی قطار از دید انسانهای بیرون آن 100 سال به حرکت ادامه دهد، برای مسافرین داخل قطار تنها 1 هفته زمان گذشته است. بدین ترتیب وقتی آنها از قطار فرضی پیاده شوند، به اندازه 100 سال در زمان سفر کردند. این قطار فرضی بود، اما امروز دانشمندان توانستند در یک آزمایشگاه به طور حقیقی پدیده سفر در زمان را ببینند. در بزرگترین شتاب دهنده ذرات جهان، سرن در شهر ژنو سوئیس، در ژرفای زمین، تونلی دایره‌ای شکل به طول 25 کیلومتر وجود دارد. دستگاه شتاب دهنده جریانی از تریلیون ها ذره کوچک را در درون خودش میتواند ایجاد کند. با روشن شدن دستگاه، ذرات سرعتی از 0 تا 100,000 کیلومتر بر ساعت را در کمتر از 1 ثانیه به دست می آورند. آنگاه با افزایش توان دستگاه، سرعتشان بیشتر و بیشتر می شود تا جایی که تمام مسیر تونل را 11,000 بار در ثانیه می پیمایند که تقریباً نزدیک به سرعت نور است. اما همانند قطار فرضی، آنها نیز هیچگاه به سرعت نور نمی رسند
و فقط می توانند به 99.99% حد سرعت، یعنی سرعت نور برسند. وقتی به این سرعت می رسند، سفر در زمان را آغاز می کنند. این را از ذره‌ای با عمر بسیار کوتاه متوجه شدیم، پای مزون. معمولاً این ذره در 25 میلیاردم یک ثانیه به ذرات کوچک متلاشی می شود و از بین می رود. اما وقتی این ذرات به نزدیک سرعت نور می رسند، عمرشان به 30 برابر افزایش می یابد. چرا که در این سرعت آنها از زمان سبقت گرفتند. این ذرات مسافران زمان هستند. بدین ترتیب ثابت شد که ماده ظرف زمان و مکان است. پس زمان و مکان نسبی هستند، نه مطلق. نتیجه‌ای که می توانست پایه دیدگاهی را فرو ریزد که باور داشت جهان سراسر ماده در حال حرکت است. از این رو فلاسفه ماده‌گرا و دیالکتیسیان در ابتدا تئوری نسبیت انیشتین را نپذیرفتند. بعدها یک فیزیکدان مشهور روس از این برخورد انتقاد کرد. گفت نبایستی با نظریه نسبی مخالفت بکنیم. این جملهش این فیزیکدان به نام کاپیستا این هست: بسیاری از ما خوب به خاطر دارند که عده‌ای از فلاسفه ما که دیالکتیک را به صورت جزمی به کار می‌بستند چطور در صدد بی‌اعتبار جلوه دادن نظریه نسبیت بودند. اینطور که خودش میگه این رو نشون میده که البته به نظر ایشون اشکال در نتیجه گیری های غلط از نظریه نسبی بوده. به زبان ساده تر میگه که نه، نسبیت درسته، بایستی با ماتریالیسم دیالکتیک در کادر ماتریالیسم دیالکتیک تعبیرش کرد، برای که واقعیت داره. ضمن سالهای 1921 تا 1938 یعنی تقریبا 17 سال تمایل شدیدی بود در اون فیزیکدان ها که نظریه نسبیت رو به عنوان یک نظریه بورژوایی محکوم بکنن. میگفتن نظریه سرمایه‌داری است. خب از این مثال ما چی رو میخوایم نتیجه بگیریم؟ میخوایم بگیم تعبیراتی که یا تبیینایی که بر اساس علم زمان به عمل میاد میتونه آمیخته باشه با محدودیت‌های زمان، چه محدودیت‌های طبقاتی، چه محدودیت‌های سیاسی و امثالهم، و چه اصلا خود محدودیت علمی، علم که حرف آخرش هنوز نزدیم. خب اینجا میرسیم به یک نکته بسیار مهم، یک نقطه جدی ضعف و به اصطلاح یک پاشنه آشیل برای فلسفه های بشری. مگه فلسفه رو ما ازش انتظار نداشتیم که یک تصویر جامع و کلی از جهان بده؟ این فلسفه برای اینکه به خطا نره ناگزیر بایستی روی دوش علم حرکت بکنه. خب علم هر زمانی هم که محدوده، پس تصویری هم که بر اساس علم زمان ساخته میشه محدوده، محدودیت‌های مختلفی که صحبت شو کرد. به عبارت دیگه تصویر کلی مورد انتظار ما یک کمی خدشه برمی‌داره، یعنی جای اما و اگر توش میاد. به این دلیله که گفتیم نتیجه گیری های فلسفی در هر دوره تاریخی ارزششون مطلق نیستن که همینی که هست و تغییرم نمیکنه. نه، ارزش نسبی داره. یعنی
چه بسا، نه که قطعاً ها، قسمت‌های درستش که سر جاش، یعنی چه بسا در دوره‌های بعد تغییر بکنن. و اینجا ما به یک اشکال دیگه برمیخوریم، با اون اینکه چطور میشه بر اساس تصویر و اون ضوابط نسبی که چه بسا در آینده تغییر بکنه بتونیم با عزم جزم از فرد انسان مسئولیت بطلبیم و بهش تکلیف بکنیم، اون رو مکلف خطاب بکنیم. مگه نگفتیم که پیشرفت علم در هر دوره توی ابزار تولید، توی اشیایی که تولید میکنیم دیده میشه، نم که همیشه در حال تعالی و ترقی است. خب جمع‌بندی فلسفی هم که ازش به عمل میاد به همین ترتیب. ولی ما نیاز داشتیم به یک تصویر کامل از جهان. همونطور که بارها تذکر دادیم، منظورمون لوث کردن، خار و بیمقدار کردن ارزش علم و فلسفه نیست. به اندازه کافی ضرورتش، اهمیتش، اینها رو صحبت کردیم، بلکه داریم باز حسب المعمول در حدود و در صلاحیت ها صحبت میکنیم. خب پس دیدیم که مسئله ما اینه که تا وقتی یک معیار ثابت، عام و جهان شمول نداشته باشیم، تا یک تصویر کامل از ابتدا و انتهای جهان نداشته باشیم، از کجا اومدیم، به کجا میریم، اصلا منظور چی هست و الی آخر، نمیشه با عزم جزم انسان رو مسئول خطاب بکنیم و بهش بگیم عند اللزوم برو و شهید بشو. برای اینکه کمتر کسی میتونه به تصاویر نسبی، تصاویر در حال تغییر، به عنوان یک تصویری که از توش حکم شهادت هم میتونه در بیاد، حکم جانبازی هم میتونه در بیاد، اعتماد کنه. چون فکر خواهد کرد که از کجا که این حرف درسته، مگر اینکه اون هم برای خودش یک تصویر مطلق داشته باشه، یک چیز رو که بهش چسبیده بگه این مطلقه دیگه، این تغییر نمیکنه، این حقیقته، این اصیله، و اون چیزی که بهش اعتقاد داره خلاصه جزم، محتوم و حتمی بدونه. والا اگر فکر بکنه که اون چیزی که داره میره و به خاطرش میمیره، به خاطرش فداکاری میکنه، خودش اس و اساس و پایه محکمی نداره، طبعا انگیزه نخواهد داشت و قدم بر نخواهد داشت. پس رسیدیم به یک پاشنه آشیل در فلسفه های بشری.